باید برداری شنبه بزن بازار یا به مولزی میشکنم دوشنبه بزن دوشنبه باقرش میزن بیخوان خوش که باش کار دسته جنسشون کار دسته کار دسته کدوم مردمیه تربیت خوب بردارم داره که این درسته nasıl yaptım gibi var hiç beklemedim ماشین دوباره حالا میام شما بیبین بله شما بیبین برم بخوام خیلی خیلی محکم بزده سوتا چطور شد مال ما؟ با وقتی بعد با این بعد
آره این کارو میکنه خاطر این هم بیشتر این کامله مثلا میاد این الان 160 قیمتشه چند تعرفی که احتمالا اومدن ورق بزنن تا 160 قیمتشه میاد دو جلدش میکنن هر جلد 100 سلام خوبی؟ سلامتی؟ اینا 70 تومنیه اینا 390 تومن این کشور چند بود؟ اینا 50 عروسکی گلدوزی 35 نه اینا 70 شما که اصلا قابل نداره دم خدا 50 بود دو تا یکی بابایی و یکی دوستی چرا نه قابل نداره شما باشه ببرید اینو کارتش میکشم خیلی خوب باشه قابل نداره اسلایس زعفرانه بانال من اسم چیزی حالا هنوز مونده شدم میرم آره